آخرین خبر درباره ونزوئلا چی است؟ امریکا اعلام کرده که در یک عملیات نظامی رئیس جمهور نیکولاس مادورو و همسرش را گرفته و به امریکا برده تا در دادگاه حاضر شوند. امریکا او را به جرایم سنگین مثل قاچاق مواد مخدر و تروریسم متهم کرده و گفته میخواد که او را محکمه بکنه. این چه ارتباط با نفت داره؟ ونزوئلا یکی از بزرگترین ذخایر نفت جهان داره و امریکا گفته قصد داره صنعت نفت این کشور را دوباره به کار بیاندازه و از او استفاده بکنه. و اینکه ونزوئلا چقدر بیت کوین داره و چه تاثیر بالای بازار کریپتو می داشته باشه. فعلا ادعای رسمی مشخص در مورد مقدار بیت کوین ذخیره شده در این کشور منتشر نشده، اما قبلا گزارش های درباره تلاش دولت های تحریم شده برای استفاده از کریپتو برای دور زدن تحریم ها بوده است. چون این ذخیره اگر وجود داشته باشد میتواند در پاسخ به بحران اقتصادی نقش داشته باشد. هیچ آمار رسمی دقیق اعلام نشده و کشورهایی که تحریم هستند اونها از کریپتوکارنسی استفاده میکنن، مثل ونزوئلا که از کریپتوکارنسی استفاده میکرد به خاطر خرید و فروش تیل و گاز و نفتش، و این که به خاطر تحریم بود و از استفاده میکرد. و سوال اخیری است که چرا بحران سیاسی بالای بازار تاثیر داره؟ بی‌ثباتی سیاسی و بحران باعث میشه که سرمایه‌گذاران دارای امن مثل بیت کوین، طلا و استیبل کوین ها را توجه کنند. این موضوع ممکن است در میان مدت تقاضا برای بیت کوین بیشتر بکنه. در کوتاه مدت هم نوسان فروش اجباری لیکویدیشن متحمل میباشه. امکان زیاد میره که لیکویدیشن های زیاد باشه، چون بازار امریکا بی‌ثبات میشه، البته تیل و نفت همش تا بالا میشه فقط به خاطر ازی. ولی گپ اینجا است که ونزوئلا کشوری نیست که با آنچنانی مهم باشه برای دنیا، مثل برای امریکا خیلی مهم باشه به خاطر سرنگونی دیکتاتور یا سرنگونی رئیس جمهور اونجا باعث شوه که نفت دنیا تحول ایجاد بکنن. نمیشه این کار به خاطر روسیه نیست، چین نیست، کشورهای بزرگ نیست. حتی ایران مثلا اگر جنگ شوه، فرض بکنید دوباره در ایران جنگ شد، زدن و خوردن شد، تیل قید و یونان شد، دیدیم که تاثیر خاصی بالای بازار نداشت، فقط در کوتاه مدت در چند ساعته و چند روزه یعنی مشکل ایجاد کرد. بعدش پس دوباره بازار به طرف بالا رفت و تیز زد. یک دوم، جنگ روسیه و اوکراین، روزای اول جنگ قیمت پایین رفت، ولی بعد از سالهایی که جنگ ادامه داره قیمت رفت بالاتر از $100,000 آمریکایی. پس به این مناسبت در کوتاه مدت ما میتونیم که پایین بریم، ولی بر بلند مدت ما سعودی میباشیم. و این خبر میتونه که باعث رشد یا سقوط بازار شود. در این ویدیو در مورد از این بحث میکنیم و ما نظریاتی که خودم دارم در مورد از این موضوع برای شما ارائه خواهد کردم، از تجربیات خود برای شما ارائه میکنم. خوش میشم که ویدیو را لایک بکنین و ما را سابسکرایب داشته باشین به خاطر ویدیوهای بعدی. و اگر دوستان که اخبار جدید و تحلیل‌های جدید در مورد بازارهای مالی ببینین، حتما کانال ما را داشته باشین. اگر صرافی ندارین و جدید هستین، میتونین که لینکی که در دسکریپشن موندگی است برین ثبت نام بکنین. اگر در افغانستان هستین بایننس، اگر در خارج هستین وکس برای شما بهترین گزینه است و امیدوار هستم که شما از این خوب تر استفاده بکنین و از تحلیل‌ها و اخبارایی که برای شما بازار BTC یک بازار CME امریکا است که بازار باز شده و اینجا ما گپ معاملاتی داریم که در زیادترین اوقات گپ‌های معاملاتی دوباره بسته شده، یعنی که میتونه بازار پس دوباره اگر هر چقدر بالا بره میتونه یک پول بک 2.7% یا 3% داشته باشه تا اینکه گپ دوباره بسته بکنه. اگر شما گپای معاملاتی رو اینجا ببینید همیشه وقت بسته شده و احتمال زیاد بینه که پس دوباره گپ بسته شه. بازار امریکا فعلا امروزی که تا این فریم 30 دقیقه‌ای دانسته که رشد خوبی رو هم داشته باشه. حالا تا اینجا مثلا اگر ببینیم 1.90% تونسته که بازار رشد بکنه. حالا اگر ایتریوم ببینیم عین شکل تونسته که بازار ایتریوم رشد بکنه. 4 ساعته اگر ببینیم گردنه که اینجا بود شکستانه رو بالا، اینجا منطقه عرضه برای ایتریوم بود. اگر این که ایتریوم بتونه پس دوباره پایین بیای از اینجا میتونه که پس دوباره بازار رشد بکنه. اولین جایی که ما میتونیم که منتظر ایتریوم باشیم قیمت‌های چند میشه؟ 3400 3465 دلار آمریکایی برای هر واحد ایتریوم خواهد بود. حالا سوال اینجاست که بازار وقتی که جنگ شد و همه چیز دگرگون شد، منطقه یا ژئوپلیتیک دنیا صدمه دید که ونزوئلا را آمدن رئیس جمهورش گرفتن و یک نقض بین‌المللی بود، این بود و آن بود، چرا بازار بالا رفته رئیستن؟ دو دلیل داره. یک، سرمایه‌گذاری که داخل ونزوئلا بودن میلیونرها و میلیاردرها شروع کردن به خرید بیت کوین. یک دوم، مردم عام پولای ونزوئلایی که دارن یا هر پولی که دارن میخوان یا مهاجرت بکنن، نمیگم که مهاجرت 100%، یا میخوان که پولای خود سیو نگاه بکنن. ببین که از یک شهر به شهر دیگه میره، هرج و مرج میباشه، دولت بی سرپوش شده و بی قانونی زیاد میشه. اینا کوشش میکنن پولای خود روان میکنن یا در استیبل کوین ها یا طلا یا اینکه بیت کوین. شاید در ساعت‌های اول یا روزهای اول جنگ یا اینکه اگر جنگ ادامه پیدا میکرد میتونست که بازار پایین ببره، ولی بازم امکان از است که باز دوباره بازار بره و لیکوید بکنه مردم و این روندی که فعلا رشد داره را سرنگون میکنه و از بین ببرشه. امکان زیاد داره، ولی من خوشبینانه‌تر به این میبینم مثل جنگ ایران و امریکا یا ایران و اسرائیل ببینید در نظر بگیرید. جنگ روسیه و اوکراین که یکی از بزرگترین
ترین جنگا بوده و تمام از اینا رخ داده، ولی بازم بیت کوین برای خود ادامه داده. کوتاه مدت نزولی شده، برای ما فرصت خوب خرید داده. چند وقت است برای شما گفته رایستم که فرصت خوب خرید است برای ارزهای دیجیتال و من خودم هم خریده رایستم، تا نیست که من نخریدم و کار نمیکنم. من دیروز بیت کوین خریدم، اتریوم خریدم و برای شما هم همیشه وقت استوری اینستاگرام خود در روی خود برای شما گفتیم. حالا اگر بریم دراز مدت اگر ببینیم اتریوم، اگر اتریوم بتونه اینجا رو بالا بشکنه، مثلا که اینجا یک منطقه تقاضا بوده که قیمت برده بالا و یک هایر های زده و اینجا هم هایر لوی بلندتر و یک هایر های بلندتر، اگر اینجا بیا بسته بکنه مثلا قیمت 3600 3700 و دوباره اگر پایین بیا مثلا قیمت های 3400 3300 میتونه که بالاتر بره و نزدیک به تیج جدید خود شود و روندش کاملا صعودی شود و فعلا به این امیدوار هستم که قیمت بتونه از این منطقه بیا و این منطقه عرضه‌ای که اثر بشکنه رو بالا پول بک بزنه. آیا امکان داره که از اینجا بالا بره اوکی، یا اینکه بیا دوباره پایینتر به این مناطق پس دوباره بالا بره و در این شرایط میتونم که منتظر صعودی بودن اتریوم زیادتر و بیشتر تر شم و این منطقه اگر از بین بره و بالا بره ما زیادتر مطمئن میشم که قیمت اتریوم میتونه که زیادتر دیگه هم بلندتر بره، چون ماها هست دوستا. ببینید هر بازار یک سایکل داره و نمیشه که همیشه وقت بازار پایین بره. فرض بکنید فعلا 46% ما اصلاح کردیم از منطقه ATH قبلی خود، 45% ما اصلاح کردیم، ولی پس دوباره امکان زیاد میاره که حالا فرض کنید از اینجا تا به اینجا مثلا 50-55% دیگه از دوباره اصلاح بکنیم و قیمت های 4100 4150 را دوباره از اتریوم ببینیم. بیت کوین اگر ببینید تا داخل صرافی ارز دیجیتال 91500 دلار آمریکایی رسیده و رشد تقریبا چند درصدی 5% را در چند روز گذشته برای ما نشان میده. به نظر من روندش خوب است، فعلا بد نیست و فقط یک خبرهای بد نبیه. ونزوئلا که تسلیم شد، جنگ نکرد و هیچ چیزی رخ نداد، میتونه قیمت بالاتر بره و پول بک های بلندتر بزنه تا اینکه ما بریم قیمت های 16000 یا 10000 بریم تا چند روز پیش روی بریم از بازار ببینیم. و این چیزی هست که من فعلا فکر میکنم در موردش و نظر به این میرم ترید میکنم و فعلا بازم براتون بگم بیت کوین هم اگر شما ببینین یک روند نزولی که اینجا برای خود رسم کرده بود، فرض بکنین که اینجا هسته چند درصد پایین آمده بازار، از اینجا و تا اینجا مثلا بازار 35% تونسته 36% پایین به و احتمال زیاد میره که بازار دوباره پس از اینجا بره 36% بالاتر بره یا 40% بالاتر بره و بالاتر از 110,000 دلار آمریکایی هر واحد بیت کوین بسته بکنه کندل خودم، یعنی که کندلش باز باشه ولی که من فروش خواهد کردم دو زمان. و دلار اگر ببینین روند دلار همون قسمی که در قبلا براتون گفته بودم، روند دلار اینجا مثلا نزولی سعودی است ولی خط روندی که اینجا ما داشتیم برش نزولی شده بود و اینجا آمد و قیمت پایین تر درست و هر قدر که دلار پایین تر بره به ما نظر به فایده ماست. اگر شما زمان ریاست جمهوری قبلی ترامپ ببینین، ترامپ همیشه وقت قصیزی نبود که دلار بسیار زیاد رشد بده، قصیزی بود که کسب و کار، بزنس ها، تجارت ها و استاک یایی که داخل امریکا بوده رشد و رونق بده، یعنی که اقتصاد بالا ببره. ترامپ یک آدمی است که بزنسمن است، یعنی که یک کسی است که میخواد بزنس داخل کشورش زنده باشه. اگر شما ببینین BDI امریکا 38 تریلیون دلار شده و ترامپ دقیقاً 38 تریلیون دلار نیست و این روز به روز بالاتر رفته است، به خاطر که ترامپ کوشش داره که پولا را بیاره داخل امریکا و امریکا را رونق بده، بازار کار و بازار همه چیزه. و اینجا مگه ببین 17 تریلیون دلار آمد داخل امریکا، یعنی 17 تریلیون دلار اینجا اویل یا همون نفت وجود داره که ایره مثلا بعد از این میتونه که امریکا از استفاده بکنه و بفروشش و پولم پیش خود ببره که 17 تریلیون دلار منفی بکنه از 38 دیگه بازم قرضدار هست، ولی میتونن تا حد قرضداری خود تمام بکنن. و اینجا هم که میبینین مردم جو کرده که بشکاه نفت ونزوئلا تبدیل میشه به بشکاه نفت امریکا. و من خیلی خوشحال شدم که این ویدیو بتونه برای شما کمک بکنه تا اینکه تصمیمات درست در مورد ارزهای دیجیتال و یا در تریدینگ یا هم در تحلیل‌های خود داشته باشین. و من خوشحال میشم که ویدیو رو با دوستان شریک بسازین، با کسایی که در مورد ترید میخواین بدونن یا این که تریدر هستن و میخواین که بیشتر در مورد ترید بفهمن. و تشکر از تکتون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین و حتما به خاطر آموزش‌ها داخل پلیلیست ها سر بزنین و اونجا آموزش‌های رایگان برای شما ماندیم، میتونین که آموزش ببینین و زندگی خودتون متغیر بسازین. شب روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان.